توفنمو ببندم درست میشه. شما شروع کن. خب بچه ها هفته پیش خیلی خوب گفتن تاریخچه اینترنت اشیا چیه. من این هفته میخوام کاربرد اینترنت اشیا رو بگم. حالا توی لامپ های هوشمند یا چراغ های هوشمند که میشه بگم قیمت خیلی فوق العاده بالایی داره. یه لامپ معمولی بخوایم بخریم ما 50 تومنه، ولی یه لامپ RGB هوشمند بخوایم بخریم مثلا برند شیائومی قیمتش 700,000 تومنه. که حالا قابلیت هایی که داره میشه گفتش که یه اپلیکیشن می هوم داره که اونو نصب میکنیم. حالا میتونیم چند تا دیوایس هم بهش وصل کنیم. حالا میتونیم برای اونا تایمر در نظر بگیریم. اینه اپلیکیشن خب از گوگل پلی ما دانلود میکنیم. تنظیم رنگ داره، دیمر داره، ما میتونیم نور رو کم و زیاد کنیم یا حالت فلشر بذاریم یا حالا بریم تو دوربینمون میخوایم عکاسی کنیم. ما نور رو تنظیم میکنه برای ما، یا کم میکنه یا زیاد میکنه. مثلا نور رو به سمت گرمی میبره یا نور رو به سمت سردی. حالا توی علم پزشکی یا جراحی از راه دور، توی جراحی از راه دور قابلیتایی که داره میتونه حالا پزشک از کشور به کشور دیگه عمل انجام بده. حالا لرزش دست اون فرد جراح رو میگیره یا اینکه جلوی آلودگی ها رو میگیره. فقط یه مشکلی که میگن داره، اگر یا میگن حس لامسه که بافت عضلانی رو بخواد رد کنه، دستگاه یا خوب عمل نمیکنه یا نداره این قابلیت. حالا اخبارم چند وقت پیش نشون میداد ایران هم همچین دستگاهی رو ساخته. حالا ترموستات هوشمند دماسنج نیست، این تنظیم دمای خونه رو برای ما انجام میده که مدل‌های مختلفی هم داره. ترموستات هوشمند قابلیت یادگیری داره که مثلا اگه شما فرد سرمایه‌ای هستی یا گرمایی هستی، تمام خونه رو برای شما تنظیم میکنه. حالا ترموستات هوشمند، حالا شما رفتید مسافرت، یادتون رفته کولر رو خاموش کنید، میتونید خاموش کنید، یا رفتید محل کارتون کولر زیاد بوده یا کولر رو میذارید رو کم، یا بخاری رو کم و زیاد میکنید. این قابلیت رو داره و یه گزارش به شما میده مثلا تو این ماه مصرف برقتون، مصرف گازتون چقدر بوده، اینا رو به شما میگه. حالا این برند سدنا هستش که یه اپلیکیشن هم داره به نام سانتیگراد و یه به گوشی اپلیکیشن که نصب میکنیم و یه دونه کلید داره به صورت دیواری که به دیوار متصل میکنه. حالا کشاورزی هوشمند، حالا آفت گیاهان، نور و مواد معدنی خاک، اینا رو برای ما تنظیم میکنه، یا حالت چیدن میوه ها، اینا رو برای ما انجام میده. حالا توی آبیاری هوشمند چیز زیادی نداره، فقط ما شیلنگا رو میکشیم، آبیاری قطره‌ای انجام میدیم. تنها کاری که برای میکنه اون تایمر رو ما نصب میکنیم که مثلا روزی 24 ساعت یک بار مثلا آب بده یا روزی 2 بار آب بده، که شما میتونید اینو با گوشیتون تنظیم کنید که آقا مثلا امروز میتونه به دمای هوا نصب بشه که امروز هوا خیلی گرمه، میزان بیشتری آب بده به گیاهان. حالا سیمکشی هوشمند با سیمکشی سنتی چه تفاوتی داره؟ البته اگر سیمکشی خونه رو ما بخوایم وایرلس کنیم، یعنی بی سیم باشه، 25% کمتر سنتی سیم مصرف میکنه. حالا به سیمکشی سنتی اینجوریه که یه سیم فاز وارد کنتور میشه، از کنتور به کلید و به لامپ، و سیم نول از این قسمت به لامپ متصل میشه و چیز اضافه ای نداره، با کلید خاموشش هم میکنه. ولی توی سیمکشی هوشمند سیم از فیوز وارد میشه، به جعبه کنتور جعبه تابلو برقمون وارد میشه، از تابلو برق به این هوم سنتر یک سیم فاز میاد بیرون و به لامپ متصل میشه و سیم نول هم وصل میشه. ولی به کلید، این سیم سبز رنگی که میبینید سیم دیتا به کلید ما متصل میشه، کلید هوشمند. حالا این دستگاه هوم سنتره که یه باتری داره، قابلیت ضد سرقت داره، که یه وای فای و
اینجور چیزا رو داره که خونه هوشمند ما رو تو تابلوی برق ما قرار میگیره، یکی از دستگاهاشه. حالا کلید تاچ شیشه‌ای هوشمند هستش که کلید تاچ هوشمند شیشه‌ای هستش که قیمتش 300,000 تومنه، ولی قیمت کلید معمولی سنتی قیمتش 22,000 تومنه که حالا میتونید با تنظیم کنید، قابلیت دیمر داشته باشه یا حالا دوبار وقتی کلیک کردید لامپتون رنگش عوض بشه. اینا رو میتونید براشون تعریف کنید. حالا آیفون خانه هوشمنده که حالا قابلیت دید در شب و اینا که میتونه معمولی باشه، ولی یه قابلیتی که داره میتونید از راه دور اگر یکی زنگ زد مثلا شما بفهمید که زنگ زده یا ببینیدش، یا قابلیت مکالمه یا برای شما اتفاق بیفته. و اینکه در رو برای کسی بخواید باز کنید بتونید از راه دور باز کنید. این قابلیت هم داره. حالا قفلای هوشمند هستش که به صورت اثر انگشتی هستش یا به صورت پسورد میذارید که میتونید اینا هم با گوشی بازم کنترل کنید که اگر رفتید مسافرت در برین قفل کنید. حالا توی راهنمای رانندگی هم اگر شما شده مثلا ساعت 2 نصف شب رفتید بیرون میبینید توی چهارراه وایسادید، تایمر انداخته 100 ثانیه مثلا، ولی خیابون خلوته. این هوشمند با استفاده از دوربینا و سنسورا باعث میشه که ترافیک رو تنظیم کنه و چراغ برای شما سبز میشه که نیازی نیست که دیگه تایمر به صورت معمولی 100 ثانیه برای این و 100 ثانیه برای اون وطن. حالا خونه هوشمند یه سری سناریوها داره که خونه رو هوشمند میکنه. این سناریو مثلا سناریوی تماشای تلویزیونه. مثلا شما فرض کنید میخواید تلویزیون تماشا کنید، شما میگید گوشیتون رو برمی‌دارید میذارید به حالت تماشای تلویزیون. وقتی این کارو میکنید به صورت هوشمند تمام چراغ خاموش میشه، اون نور مخفی تیوی رومتون روشن میشه، دمای خونه رو میذاره رو 25 درجه، پرده ها رو میکشه. حالا به گوشیتون یه حالت کنترلی هم میده که اگه خواستید تلویزیون رو خاموش کنید و اینا این قابلیت هم به شما میده. یا سناریو خواب هستش که مثلا دزدگیر موقع خواب فعال میشه، نور راهروها رو حالت 20 درجه مثلا قرار میده. اینا هر کدوم باید تعریف بشه. قرار میدید حالا پرده ها خودش بسته میشه و دمای خونه رو مثلا یه ذره بیشتر میگیم، موقع خواب باشه مثلا 26 درجه قرار میدید. حالا پرده های برقی هوشمند چجوریه؟ یه کابل برقه که آداپتورش بهش متصل میشه و یه کابل دیتاه که از جعبه برق وارد این میشه و حالا یه آرمیتر داره که پرده ها رو با این میل پرده مخصوص جمع میکنه. حالا سناریوی خروج هستش که شما فرض بگیرید صبح میخواید بلند شید، مثلا شما هر روز ساعت 8 از خواب بیدار میشید، حالا دستگاه چای ساز مثلا به پریز هوشمند وصله و مثلا برای شما نیم ساعت قبل که از خواب بلند بشید چایی آماده کرده. حالا موقعی که از خونه میخواید خارج بشید پرده ها رو میبنده، دمای خونه رو کم میکنه، مثلا تابستون کولر رو کم میکنه، پرده رو میکشه، نور خورشید باعث بشه که خونه گرمتر بشه، پرده رو میکشه که دما هدر نره. و اینکه مثلا چیر گاز اصلی رو میبنده، کنترل آب رو میبنده. این کارا رو انجام میده. حالا سنسور وروده که مثلا شما وارد میشید به ترتیب مثلا نور راهروها روشن میشه که حالا الان هم هستش این لامپای معمولی که چشمی داره. حالا پرده ها باز میشه برای شما و این کارا رو انجام میده. حالا یه سناریو مهمان هستش که مثلا شما مهمان وقتی میاد خونه شما میذارید نور مخفی های مثلا رنگ بنفش در بیاد، اگه RGB باشه دمای خونه رو کم میکنیم چون اگه حجم مهمون زیاد بشه مثلا تعریف شده براش، چون توی مثلا جمعیت زیاد بشه دما میره بالا. این کار رو انجام میده. حالا آهنگ ملایمی پخش میشه و این کارا رو انجام میده. حالا اینا همه بر کنار، حالا یه سری مضرات داره، ضرر داره. حالا یه واسه رشد کودکان یکی میگن خیلی ضرر داره و یکی برای حافظه، این امواج وایرلس که خیلی هم من شنیدم که واقعی نیستش. میگن کسی تا حالا ثابت نکرده که کسی تا حالا بیماری کسی از این گرفته باشه. خسته نباشید. خیلی ممنون. من ارائه‌ام تمام شد.
خیلی هم عالی. بچه از دوستتون سوال دارین؟ اوکی. آیا هاشمی اوکی بود ارائه؟ فقط این که برای این جلسه اوکی بود، یعنی حالا مثلا حالا برای 2 جلسه بعد که مثلا همون هدف اینه که در مورد کاربردهای IoT حالا تو هر زمینی صحبت بشه، مثلا دیگه اون تو اون جلسه انتظار میره روی حوزه فوکوس بشه و کامل ارائه داده بشه. اما برای این جلسه چون تعریف پایه بود اوکی بود، مشکلی نداره. خسته هم نباشید. خب من الان میبینم آقای مبینی فرمایید. سلام استاد، روزتون بخیر. سلام مرسی. خوشبختم از استاد. حالا باز بعدا من ترم پیش باید بشی، حالا من میتونم با شما دارم. خیلی خوب. من اوکی یه بفهم. اسلاید صداتون یه حالت نمیدونم نویز بگم همراهش هست با خودش. من اینطوری میشتم یا بقیه هم اگه همینطوری هست. بقیه بچه ها میگن بود توی چت باکس که نوشتید برای ارائه همه تون میتونید ارائه بدید، نیاز به هماهنگی با کسی نیست. سمیاد هنوز فعال نیست بچه. حالا من دیروزم به من گفتن اون سمیادی هم که ما داره آپلود میکنیم فعلا هم آپلود نکن، هر چی هست از طریق کانال تلگرام و آدرس گروه چک کن. خب آیه مبینی شما شروع کنید، من آخر سر دوباره با بچه های سوال جواب رو میذارم. الان داره سوال میپرسن، آخر سر دوباره بهشون توضیح. فقط امیدوارم که نویز نداشته باشه. بچه ها رو تو چت باکس ننویسن اگه نویز بود باز. من نمیدونم. ادامه بدید. حالا کننده نیست. حالا من فکر کنم الان بذارید من وایسمو قطع کنم، شاید درست شد. شاید مشکل اینه که شاید 2 تا وایس وصله. من یه مقاله راجع به حالا اینترنت اشیا، حالا مباحث اولیه‌اش، حالا شاید هم به امنیتش هم حالا اشاره کنم در حالا مختصر. و اینکه حالا این 52 تا اسلاید 56 تا حالا لینکش هم حالا اگه بخواید من الان براتون تو چت باکس میذارم. حالا شاید بخونم. خیلی خب، من اول میخوام در رابطه با تاریخچه اینترنت اشیا بگم. بعد از اون حالا بگم که اینترنت اشیا چیه و کاربردش رو بگم، حالا چگونه کار میکنه، حالا مزایاش چیه، معایبش چیه، و همینطور اینکه حالا چه شکل اینترنت اشیا. حالا چون گفتم این 56 تا اسلایده اون وقت نمیشه حالا همش رو بخوام بگم. حالا خلاصه بار من همشون میگم. خیلی خوب. اول از تاریخچه اینترنت اشیا میخوام شروع کنم. اولین بار اینترنت اشیا توی سال 1991